از این سبک که از شخص اول دید خودم میتونین رانندگی کنین خوش اومدید. امروز یه 206 داریم. با این 206 میخوایم بریم داخل پیست با هم رانندگی کنیم. یه اگزوز بزرگ براش گذاشتم. ماشین کاملا مشکیه، رینگاش فابریکه، لاستیکش 205. داخل موتوریش هم میخوایم نگاه بندازیم. یه موتور TU5 1600 سی سی 4 سیلندر. این ماشین مکشش برداشته شده، این بدون مکش هیچی نداره و یک دونه هدرز استیل اجزت پاور 4x1. گیربکس هیچی دستکاری نشده، فقط و فقط هدرز مکشه. حالا میخوایم بریم از دید راننده سواشیم ببینیم چجوریه. این رخ کاره، لاستیکا 205، جلو مارشال، عقب هانکوک. بریم با هم ببینیم چجوریه. خب اول از همه برای توی پیست رفتن باید کمربند بسته بشه و بریم داخل پیست.
داداش دمت گرم، عجب رانندگی کردی. خسته نباشی. انقدر سخت بود عرقات کلا در اومد. آره نه هم سخته هم خیلی گرمه. واقعا گرمه. اونم با همچین ماشینی که اصلا هیچی نداره. هیچی نداره. ماشاءالله.